آیه 60 سوره کهف جریان خضر با موسی است. خضر شنیدید اسمش؟ نبی نبوده. موسی که بود علیه السلام پیغمبر اولوالعزم بود. پیامبران اولوالعزم چند تان؟ این خود دیگه باید بدونید چند تان. یه نفر میگه 5 تا، ولی همه جرئت ندارن بگن. چرا نمیتونیم بگیم؟ به خاطر که نداریم. 5 تا چرا نداریم؟ به خاطر که ما کوتاهی کردیم، کلاس نگذاشتیم یا بازار شما را نگذاشته. بازار ساعت 10-11 شب تعطیل میشه دیگه، رمقی نمونده برای کلاس. تو همین سوروی ما یه پدری بچه‌شو از مدرسه 1 سال بیرون آورد. مدرسه دولتی ها، همه گفتن اشتباه کرده. بچه‌ش کلاس حفظ می آمد، نمیتونست تمام بکنه. از مدرسه درش آورد، گفت 1 سال حفظ تمام بکن، بعد برو سال بعد انشالله اشکال نداره بنویسن مردود. 1 سال ترک تحصیل. تو هم 1 سال بچه‌ش حافظ کل قرآن شد. سهام الدین کمالی اولین کودکی که تو سورو حافظ شد، پسر شهاب الدین کمالی. علم شاگرد ممتازه. از درس عقب نیفتاد. 1 سال بچه‌شو در آورد، گفت اول حفظ تمام کن بعد برو مدرسه دولتی. شاید به نظر میرسید خیلی کار احمقانه‌ای کرده، ولی الان میدونیم که چه کار بزرگی کرده. بچه دوم راهنمای، اول راهنمای حافظ کل قرآن شد. الان فکر میکنم اول دبیرستانه. نمیدونم دبیرستان شاهد داره میخونه، دبیرستان فخرآفرینان داره میخونه، اونجا داره میخونه. آیه 60 و علمناه من لدنا علما و علمناه من لدنا علما. اینو که دیگه همیشه میخونید، و علمناه من لدنا علما. ما از لدن یعنی نزد، لدن یعنی نزد، ما از نزد خودمون، پیش خودمون بهش علم دادیم. منظور کیه؟ خضره. منظور خضره. سبحان الله. از اون طرف خداوند چه تواضعی به موسی داده. پیغمبران اولوالعزم 5 تا، حضرت ابراهیم علیه السلام، حضرت نوح علیه السلام، حضرت موسی علیه السلام، حضرت عیسی علیه السلام، حضرت محمد صلی الله علیه وسلم. این 5 تا میگم پیامبران اولوالعزم، یعنی کسانی که از بیشتر پیامبران بیشتر ابتلا شدن، مورد آزمایش و سختی ها تحمل کردن و عزم راسخی داشتن. و اشرف اولوالعزم آخریشه، ختم مرتبته، همون که تو جزء امتشید. خاتم النبیین اشرف الرسل و اشرف اولوالعزم. حالا این پیغمبر اولوالعزم که موسی باشه، کلیم الله باشه، چه تواضعی داره برای اینکه عالم بشه. یکی از اسبابی که انسان عالم میکنه تواضع در مقابل علما. میگن یا باید عالم باشید یا با عالم دوست باشید یا عالم را دوست بدارید تا علم بیاد تو خونت. اگر عالم نیستی باید دوست عالم باشی، یعنی عالم دوستت باشه، یه رفیق عالم داشته باشی. اگر اینم پیدا نمیشه تو منطقه شما، باید علما رو دوست بداری هر کجا که باشن. شیخ ابوالحسن ندوی تو هند مثلا، شیخ محمد خود نمیدونم فلان جا، شیخ یوسف قرداوی، شیخ نمیدونم فلان، شیخ فلان، هر کجای دنیا که باشه باید دوستشون بدارید. و اینو بدونید که اگر پدر و مادری واقعا علما رو دوست بدارن، به خاطر خدا که علم خدایی دارن و تمنا بکنن که خدایا همینطوری که فلانی رو عالم کردی پسر منم عالم بکن و تلاش بکنن،
و حمایت از علما بکنن، باور بکنی از نیست علم رو به خانه خودش میکشونه. آخرین آیه رو میخونم، تواضع حضرت موسی که درجهش اصلا قابل مقایسه با خضر نیست، ولی تواضعش رو میخونم، خدا نقل کرده. آیه چند 66 تو سوره کهف، تواضع حضرت موسی کلیم الله در مقابل این معلمی که خدا از نزد خودش عالمش کرده. قال له موسی دنبال خضر افتاد. این کلیم الله اولوالعزم، اون نبی نیست، دنبالش افتاد، التماسش میکنه، خواهش ازش میکنه، ببخشید میتونی بیستی؟ خواهش میکنم میتونی چند دقیقه بیستی وقتت به من بدی؟ حالا خواستش چیه؟ قال له موسی به خضر گفت هل اتبعک، اجازه میدی من پیرو تو بشم، دنبالت بیام، همراهت بیام؟ هل اتبعک، اجازه میفرمایید؟ چقدر ادب داره. هل اتبعک، سوال میکنه اگه اجازه بده بره دنبالش. هدفش چیه؟ علا ان تعلمنی مما علمت رشدا، از اون چیزی که خدا، از اون رشادت و رشد و کمالی که خدا بر تو القا کرده، بر تو تفضل کرده، شامل حالت کرده، یه چیزی یادم بدید. تعلمنی، به من یاد بدید، آموزش بدید. از این تواضع بالاتر دیدید؟ تو حضرت علی رضی الله عنه هم چه تواضعی بود، تو عبدالله ابن عباس هم چه تواضعی بود. حضرت علی رضی الله عنه میفرمایند من علمنی حرفا سیرنی عبدا، کسی که یک حرف یاد من بده من خدمتگزارش میشم. و مشهور است که عبدالله ابن عباس میرفت در خانه امیرالمومنین حضرت عمر رضی الله عنه مینشست، در بسته بود، مینشست، به خودش اجازه نمیده در بزنه، میخواست سوال شرعی ازش بکنه، میدونست که علم داره حضرت عمر رضی الله عنه. میرفت در خانه مینشست، همین مینشست، بعضی موقع 1 ساعت، بعضی موقع 2 ساعت، بعضی موقع آهسته در میزد، 3 بار در میزد. سنته که 3 بار آهسته در بزنید، اگه باز نمیشد راهش میگرفت میرفت دوباره برمیگشت. بعضی موقع امیرالمومنین رو در میآمد که عبدالله ابن عباس نشسته همینجور، بیرون میآمد یه سوال ازش میکرد، چرا در نزدی؟ نه بخش از وقت استراحتته. امروز نجاست در خونه علما میکشن، شب مشروب میخورن، شیشه هاشون میذارن در خونه علما. تفاوت تو نگاه چقدره. اینجاست که میگن موت العالم موت العالم، وقتی یک عالمی فوت میکنه یک عالمی میمیرد. پدرت میمیره، مادرت میمیره، احساس نمیکنی یتیم شدی، ولی وقتی یک عالم بزرگی تو منطقه میمیره باور بکنید فکر میکنی ستون فقرات فوت شده، از هم پاشیده ریخته. واتقوا الله و یعلمکم الله. خیلی تواضع توشه، هرچی بگم کم گفتم. ادب هم توشه، هم تواضع و هم ادب. فقط این تواضع یک بار دیگه میکنم، میدونم که شما. قال له موسی هل اتبعک على ان تعلمنی مما علمت رشدا، از اون چیزی که خدا به یاد داده، از کمال، از رشد، یاد منم بدید. موفق باشید. خدا به خاطر حوصلتون شما پاداش بزرگ بده، دلتون رو بزرگ بکنه، منشرح بکنه، هدایت کامل، تقوای کامل، نور ایمان پرت بکنه تو دلتون، علمی که دل را منشرح بکنه و وسیع بکنه، از دنیا زمین آسمان وسیع‌تر بکنه و خدا توحید کامل نصیبتون بکنه و تواضع و ادب در مقابل علم و علما نصیب بکنه، نصیب هممون بکنه. این چند تایی است که تا اینجا گفتیم.
فردا شب انشاءالله اگر حیاتی باقی ماند، اون 5 تای باقی مانده شب یکم بگیم ولی کامل بگیم، اشکال نداره، زمان هست. جزاکم الله خیر، موفق و مؤید و سربلند باشید. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و اصحابه و سلم اجمعین و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. دست هم بگیرید، هم دیگه رو حلال بکنید.